با عرض سلام و درود خدمت شما دوستان عزیز، من خالق یوسفی هستم از کانال مستر ابزار. خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از کانال خودتون. امیدوارم که حالتون خوب باشه و در سلامت کامل باشید. امروز اومدم با یه دل شارژی 36 وات از برند گریت. امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشید. مثل همیشه اگر از این ویدیو خوشتون میاد حتما کانال ما سابسکرایب کنید، لایک کنید و نظرتون در مورد این ویدیو برامون بنویسید. بدون معطلی میخوام یه اطلاعات کلی در مورد دستگاه بدم. دستگاه قدرتمندیه، صنعتی هم هست و در مورد این برند ویدیوهای زیادی داخل کانال من هست. اگر دوست داشتید اون ویدیوها رو حتما ببینید. سعی میکنم ویدیوهاشو همین بالا به ترتیب نشونتون بدم و اینم بهتون بگم 36 وات واقعیه و با قدرت و استحکام و کارکردش نسبت به دل شارژی های معمولی خیلی بالاتره و سریعش هم 3 نظام 13 10 نیست، 3 نظام 13 فلزی هست. بدون معطل بریم این جعبه رو با هم باز کنیم، ببینیم داخل جعبه چه وسایلی هست و آیا ارزش خرید داره یا نه. و قیمت حدودیش هم بهتون بگم، قیمت حدودیش هم از 1,700 هست تا 2 تومن توی بازار دیجیکالا و سایت های مختلف. البته من تو دیجیکالا نتونستم مدلش رو پیدا بکنم، ولی بگردین شاید بتونید پیدا کنید. ببین من گفتم دیگه رو زمین نذارم دستگاه همینجوری براتون باز کنم. ببینید این جعبه دستگاه هست که تو تصویر دارید میبینید، همونجوری که تو تصویر دارید، همش دارم میگم میبینید همونجوری که دیده میشه. یک کمکی هم داره، یعنی یه دسته هم داره که شما میتونید هنگامی که دل شارژی رو فشار بهش وارد میکنید بتونه راحت‌تر از پس کار بر بیاد و نسبت به دریل 24 گریت سنگین تره. بریم که باز کنیم جعبه‌شو، و یک کیف NBC بزرگ نسبت به دریل 24 گریت این بزرگتره. و بدون معطلی قبل از اینکه جعبه رو باز کنم لایک کنید ویدیو رو لطفاً. ببینید جعبه بزرگیه، مثل همیشه قطعات زیادی رو شما دارید میبینید، ولی اصلاً به هیچ وجه به این قطعات دقت نکنید. همیشه دارم بهتون میگم به این قطعاتش اصلا دقت نکنید. کیفیت کارش نسبت به قطعاتی که توی بازار به فروش میرسه ضعیف‌تره و اصلا کیفیت قابل قبولی نداره. و اصلا مهمتر خود دل شارژی هست که توی تصویر دارید میبینید. بذارید همه رو جدا بذارم بیرون. 2 عدد باتری داره 36 وات، بعد از تکنولوژی خود ژاپن هم بهره گرفته شده و یه برند معتبریه که امروز می‌خوایم در موردش بیشتر صحبت بکنیم. خب برای بچه مستر ابزار یه دریل شارژی از برند گریت رو که دارید می‌بینید، عرضم به حضور شما که اطلاعات بدنش رو می‌خوام براتون بخونم. اونم اینه که 3 نظام 13 داره و 30,000 دور بر دقیقه چرخش داره، از 7,500 تا 30,000 دور بر دقیقه و مدلش هم که تو تصویر دارید می‌بینید. خوشبختانه مثل دریل‌های دیگه این دریل هم حالت چکشی داره، هم مته و هم پیچبند. خب ببینید بدنش یه پلاستیک نرم و مقاومی در گوشه راست دستگاه و در گوشه چپ دستگاه قرار گرفته که میبینید و باعث استحکاک بهتر دست میشه، ولی وزنش نسبت به دریل 24 گریت خیلی سنگین تره و تورک مترش هم از 1 تا 20 میلی متر هست. و پشت دستگاه دارید میبینید که به چه شکلی قرار گرفته و هوادهی به سمت داخل دستگاه هم در این بر دستگاه و هم در گوشه دیگر دستگاه دیده میشه و کلگی فلزی 13 که تو تصویر دارید میبینید یکی از نقاط قوت این دستگاه هست که میتونم بهش اشاره بکنم و همچنین باتری 36 واتی که مطمئناً بازدهی بهتری نسبت به باتری های ضعیفتری میتونه به شما بده و صداش هم که شنیده میشه اگر اشتباه نکنم توی تصویر. و خب همونجوری دارید میبینید این دل شارژی 2 حالته هست که توی تصویر دارید دیده میشه و یه خوبی دیگه هم که داره، شما میتونید بهش دسته وصل بکنید، هنگام کار راحت‌تر از پس کار میتونه بر بیاد و میتونه کمک خوبی باشه توی کار کرد. و وزن دستگاه رو میخوام بهتون بگم حدوداً که چقدره. وزن دستگاه بدون باتری 1 کیلو 400 گرم هست و با باتری میشود 1 کیلو 780 گرم.
چکشی دستبار دارید میبینید چه سرعتی داره. قدرت و کارکردش واقعا حرف نداره. اگر دنبال دریل خوب هستید به نظرم این خیلی قدرتش نسبت به دریل دیگه قوی تره و همچنین که میتونم بگم هم چکشیه و هم پیچبنده و هم مته. البته بچه اینو بهتون بگم با دریل های دیگه که چکش دارن خیلی فرق میکنه، مثل دریل های معمولی که سیم دارن اصلا باهاش مقایسه نکنید. چکش اینا در حد اون چیزی که شما فکر میکنید نیسته، در حد این که بتونه یه کاری رو با ضربه براتون حل کنه خوبه. زیاد قدرت آنچنانی نداره در مورد چکشش. برای بچه مثل ابزار همونجوری شاید هستید یه دریل 36 واتی از برند گریت اومدم براتون ویدیوشو بگیرم و امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشید. اگر کارتون مثل کار MDF کارا هست و بیشتر تایمتون رو نیاز به دریل شارژی خوب دارین، به نظرم دریل 36 وات گریت رو مد نظر داشته باشید. تو بازه قیمتی 1.600 تا 2 میلیون ارزش خرید داره. ولی اگر میخواید برای خونه خریداری کنید اصلا پیشنهاد نمیکنم. چرا؟ چون که باتریش میخوابه و یه چیزی تو مایه‌های 700-800 هزار تومان شما فقط باید یه باتری براش تهیه بکنید. اصلا بهتون پیشنهاد نمیکنم. میتونید با این قیمت 600 تومانی میتونید یه دریل رابین با کلگی فلزی تهیه بکنید که اون نسبت به دریل شارژی خیلی بهتره. ولی کسایی که دریل شارژی خوب نیاز دارن برای کار کشاورزی، برای MDF، برای کار مثل آهن و مخصوصا کسایی که پیچ سرمته میبندن، به نظرم خیلی انتخاب خوبیه و شما رو از یه دریل شارژی قدرتمند بی‌نیاز میکنه. این ویدیویی که امروز براتون گرفتم خوشتون اومده باشه و اگر این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و نظرتون در مورد ویدیو بگید. تشکر میکنم از کسانی که زیر ویدیو برام کامنت میذارن و از این ویدیو و از من حمایت میکنن. مثل همیشه تا ایده دیگر، خدا نگهدار.